افتاده عباس راه افتاده، راه افتاده عباس راه افتاده، چشما سمت جولان گاه افتاده، نقش نحس دشمن روی خاکا، زیر سم اسب شاه افتاده. آخ مدنی ابو فاضل، تو میگه فاطمه ولدی ابو فاضل، مدنی ابو فاضل، نه نمیاد شبیه تو احدی ابو فاضل، مدنی ابو فاضل، کسی نیست مقابل تعددی ابو فاضل، مدنی ابو فاضل، حال میشه هر کسی رو زدی ابو فاضل، یا علی مدد استادی اول فرد، درس تو بیش علی پس دادی اول فرد، وقتی ضربه میزدی تو صف بین علی گفت بابا الحق خود استعدادی اول فرد. یا ابو فاضل، یا ابو فاضل، یا ابو فاضل، یا ابو فاضل، یا ابو فاضل. سر میریزه از دم، سر میریزه، سر میریزه از دم، سر میریزه، شمشیر میزنه پیکر میریزه، نعره میزنه تو میدون انگار، صدها قلعه خیبر میریزه. آخ قمری ابو فاضل، از تموم پهلوون و سری ابو فاضل، قمری ابو فاضل، تو دقیقا مثل شیر نری ابو فاضل، قمری ابو فاضل، یه تن عریف 100 نفری ابو فاضل، قمری ابو فاضل، من به نازم تو چه باجیگری ابو فاضل، شهزاده اول فرد، با وفاترین یله آزاده اول فرد، تو یه صفه اینو اداره کردی علی گفت نمیاد رو دستت فرمانده اول فرد. یا ابو فاضل،